روزی خبر آمد که فلان تاجر مرد، از آن همه داشت یک کفن با خود برد، عمری به خساست فقط اندوخت، نخورد یک دانه نبخشید، فقط کیسه شد. راننده تاجر که عجب آقا بود، خوش سیرت و خوش قامت و خوش آوا بود، با همسر تاجر که زنی زیبا داشت مجنون شد و او نیز به وی لیلا بود. بر تاجر از این جهان فقط حرص رسید، دارایی او به همسرش ارث رسید، راننده او به بهترین کیس رسید، کندوی عسل قلمبه به خرس رسید. رفته بودم سوی قبرستان شهر، هر که را دیدم سوا خوابیده بود. عاشق از دلبر جدا خوابیده بود، دلبر از عاشق جدا خوابیده بود. آنکه دورش بود 10 پاچه خار، زیر گل در انزوا خوابیده بود. قلدری که حق ما را خورده بود، مرده با نفرین ما خوابیده بود. ظالم و مظلوم هم در یک ردیف، رعیتی با کد خدا خوابیده بود. پس دو دستی بر سر خود گفتم، چون که دیدم هر که را خوابیده بود توی قبری بی نوا خوابیده. تنها میری، هیچی هم با خودت نمیبری.